خوش برگشته به این ویدیو. توی این ویدیو بچه‌ها ما میخوایم در مورد یونیون صحبت بکنیم. یونیون یکی از گزینه‌های بسیار جذاب و پرکاربرده. البته توی دیتا هایی که ما داریم، معمولا توی سازمان و شرکت هایی که ما داریم الان توش کار میکنیم، این گزینه بسیار مهمیه که حتما باید باشه. خب تو پروژه ها ما نیاز داریم دیگه به گزینه یونیون. یونیون چی هست؟ یونیون ما شیت هایی داریم، مثلا شما کنید یک اکسل مالی دارید، 12 تا شیت داره که برای هر ماه اطلاعات داره توش تکرار میشه. منظورم از تکرار اینه که هدرها یکیه ولی کانتنت ها متفاوته ها، یعنی ساختار همونه، محتوا متفاوته. ما اگر بخوایم اینا رو بیایم با هم دیگه جوین بزنیم، اول از این خب کلید مشترک بینشون نیست، یعنی باید حتما کلید مشترک وجود داشته باشه. کلید مشترک باید وجود داشته باشه که ما بخوایم جوین رو بزنیم، که تو ویدیو قبلی در موردش صحبت کردیم. اما تو یونیون اینجوری نیست. یونیون قراره که اینا رو پشت همدیگه برات قرار بده و اون 12 تا رو بکنه یک دیتا و به صورت یک پارچه رو همون دیتا کار بکنه. این گزینه بسیار مهمیه، ولی خب نکاتی داره که تو ویدیو طبق روال هر ویدیو در موردش صحبت میکنیم. سپاسگزارم بابت لایک، کامنت و سابسکرایبتون و اینکه این ویدیو رو با دوستات به اشتراک میذاریم. من امیر هنرمندم. بریم با هم دیگه ادامه ویدیو رو ببینیم. همونجور که بچه دارید میبینید من یک فایل شیت 1401-1 دارم که واسه ماه فروردین، فروش فروردین 1401 که خیلی دیتا کوچیکی وارد کردم که درکش خیلی براتون راحت تر باشه و اینجا دارید این دیتا رو میبینید. برای 1402 که میشه اردیبهشت ماه من همین دیتا رو دارم، فقط محتوا تغییر کرده. برای 1403 هم دارم که فقط محتوای اون سلول ها با هم متفاوته. خب میاریمش توی نرم افزار تابلو پرپ، کانکشنش رو برقرار میکنیم. اینجا تو قدم اول من میام از 1401 استفاده میکنم، درسته؟ همه موارد پروداکسس، پرافیت، کوانتیتی و کاستومر آیدی رو داره برای من و کامل داره نمایش میده. خب از اینجا موضوع بعد گزینه یونیون باید بیاد وسط. من دیگه نباید اینجا بیام جوین دوباره برقرار کنم. این جوین برقرار کردن اینجا گزینه فوق العاده اشتباهیه. نه کلید ارتباطی داری، نه پرایمری کی داری، نه ستون مشترکی داری بین دو تا جدول، سه تا جدولت که بخواد ارتباط بده و بفهمه و بره پیدا بکنه که اصلا بتونه اون خروجی که میخوای رو بهت بده. وجود نداره این چنین گزینه‌ای، پرایمری کی، کلید مشترک یا ستون مشترک. پس باید بریم سمت چی؟ سمت یونیون. یعنی من قراره اینا رو بچسبونم به همدیگه، یعنی زیر همدیگه نمایش داده بشه. خب خیلی کار ساده ایه. نگاه کنید، من میام اینجا و 1402 رو میارم اینجا و یونیونش میکنم. خب ما جدول سوم بچه‌ها میتونیم درک کنیم بیاریم اینجا به این یونیون اضافه کنیم، ولی خب نمای قشنگی نیست که یونیون 1 رو بیایم با یونیون 3 بزنیم، بذارید همچنین قشنگ نیست. پس باید چیکار کنیم بچه؟ اینجا یه بک هم داره، کنترل زد هم جوابگو هست براتون این کار رو انجام میده. من میام فایل بعدی رو میگیرم و میام اینجا ادش میکنم به یونیونه. دقت بکنید یه بار دیگه من این کار رو انجام میدم. 1401-03 رو میارم اینجا و ادش میکنم. ببینید سه تا فایل رو واسه من یک یونیون یکی قرار داد که من اگر بیام اینجا، ببین اینجا روش که کلیک میکنید و منو رو میدیم بالا، دقت بکنید اینجا رو و دارید میبینید اردیبهشت، خرداد و فروردین. حالا اینا جاهاش رو هم شما میتونید تغییر بدید، یعنی با الگوی فروردین، اردیبهشت، خرداد بیفته که توی ویدیوهای بعدی ما حتما در موردش صحبت خواهیم کرد. یعنی این نیست که ما
فعلا رهاش کنیم و بگیم که در مورد این موضوع صحبت نمی‌کنیم. چرا؟ در مورد این موضوع هم صحبت می‌کنیم، ولیو رو می‌خوایم جابجا بکنیم، بهشون یه حالت سورت مانند بدیم بر اساس اون چیزی که خودمون نیاز داریم. پس گزینه بسیار جذابیه و ما خیلی راحت میتونیم از این گزینه استفاده کنیم و اون فایل هایی که تعداد زیادی دارن و این معمولا توی سالهای مختلف میتونه تعداد بسیار زیادی بشه. یعنی شما فکر کنید 5 سالی 12 تا شیت دارید که توش محتوای مالی وجود داره و باید به اونا رو تعدیل بکنی و گزارش بسازی بدی به مدیره. خب گزینه یونیون گزینه جذابیه. البته که یونیون توی تبلو دسکتاپ هم هست، ولی چون ما قراره اینجا پریپریشن انجام بدیم، خیلی عمیق‌تر کلینزت کردن داده و دیتا پریپریشن رو انجام بدیم، پس همینجا هم یونیون برامون وجود داره و ما میتونیم از این یونیونه استفاده بکنیم برای اینکه بتونیم خیلی فایلمون رو اول از این یه دونه بکنیم، تعدادش رو کم بکنیم که اون تعداد زیاد توی پروژه شما رو اذیت نکنه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.